چه عواملی باعث میشه که یک نفر با یه تحلیل و سیگنال سود بکنه ولی نفر دیگه‌ای با همون تحلیل و سیگنال نه تنها سودی به دست نیاره بلکه روی سرمایه خودش دچار ضرر و زیان بشه. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فتوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که در مورد تحلیل ها و سیگنال ها و استفاده درست از اونها نکات مهمی رو بهتون آموزش بدم. در وهله اول بیایم با همدیگه بررسی بکنیم که یه تحلیل و سیگنال چی هستش و یه تحلیل و سیگنال درست چه ویژگی هایی باید داشته باشه. ما زمانی که اسم سیگنال رو میاریم منظورمون اینه که یه نفر که خودش توی بازار مالی فعال هست تحلیل انجام میده، تحلیل خودش رو در اختیار ما قرار بده، یعنی تحلیلی که شامل نقاط ورود و خروج باشه و حالا یه سری ویژگی‌های دیگه که توی ادامه ویدیو بهتون توضیحش میدم. و در واقع ما با اون تحلیل و سیگنال دیگه لازم نیستش که خودمون داخل بازار وارد بشیم، نمودار قیمتی رو بررسی بکنیم، تحلیل‌های فاندامنتالی رو بررسی بکنیم و بخوایم خودمون نقش یه تحلیلگر رو داشته باشیم. خیلی راحت میتونیم با استفاده از اون تحلیل و سیگنال معامله خودمون رو داخل بازار انجام بدیم یا ترید خودمون رو انجام بدیم، فارغ از اینکه سود به دست میاریم یا اینکه ضرر میکنیم. حالا یه تحلیل و سیگنال خوب باید چه ویژگی‌هایی داشته باشه؟ تو وهله اول باید نقاط دقیق ورود اون مشخص باشه. یعنی گفته باشه که شما فرضاً توی قیمت $100,000 یا روی یه بازه قیمتی مثل $100,000 تا $101,000 میتونین ورود خودتون رو به بیت کوین یا یه ارز دیگه انجام بدید. اسم ارز باید به شکل دقیق و واضحی گفته شده باشه. حالا یه سری از تحلیل ها و سیگنال هایی که اسکلپ و فست اسکلپ هستن، یعنی خیلی سریع ما باید ورود اونها رو انجام بدیم، ممکنه به جای اینکه قیمت و بازه قیمتی اون رو برای ما مشخص بکنه، خیلی راحت بگه که ورود شما روی قیمت مارکت اتفاق میفته. زمانی که این عبارت رو شما دیدین، یعنی قیمتی که همین الان برای اون ارز وجود داره، شما باید ورود اول خودتون رو به اون ارز انجام بدید. حالا یه سری از تحلیل ها و سیگنال ها که از نوع اثبات هستن، ممکنه که چند تا نقطه ورود یا چند تا بازه ورود برای ما مشخص کرده باشن. چرا؟ چون که این قبیل سیگنال ها توی تایم فریم های بزرگتری دارن لحاظ میشن و به خاطر همین موضوع ما اونها رو اصطلاحاً سوینگ ترید میگیم یا سیگنال های میان مدت و بلند مدت اصطلاحاً به اونها میگیم. بحث دیگه ای که باید توی هر تحلیل و سیگنال لحاظ بشه و گفته بشه اینه که اون تحلیل و سیگنال از نوع اثبات هست یا نوع فیوچرز هستش. ما میتونیم از اون توی معاملات اثبات استفاده بکنیم یا میتونیم توی معاملات پر ریسک فیوچرز هم از اون تحلیل و سیگنال استفاده بکنیم. البته که ممکنه توی یه سری از تحلیل ها و سیگنال ها این مورد قید نشه. شما با استفاده از مواردی مثل لورج یا حتی نوع پوزیشن خیلی راحت متوجه میشین که اون تحلیل و سیگنال از نوع فیوچرز هستش یا نوع اثبات هستش. البته یه سری از افرادی که توی بازار مالی فعالیت میکنن تحلیل ها و سیگنال هاشون به شکلی هستش که شما تحلیل اثبات رو میتونین توی حالت فیوچرز هم استفاده بکنین، ولی یه سری شرایط و اصول داره و بالعکسش برخی از سیگنال های فیوچرز رو میشه به صورت اثبات هم استفاده کردش. ولی همه اینها چارچوب ها و مواردیه که شما باید بر اساس هر تحلیل و سیگنال اونها رو به شکل دقیق تری بررسی بکنید. چیز دیگه ای که توی هر تحلیل و سیگنال بهتره که گفته بشه نوع پوزیشن هست. یعنی اون پوزیشن ما اگر از نوع فیوچرزه، الان ما باید وارد معامله لانگ بشیم یا باید وارد معامله شورت بشیم که البته بر اساس اعدادی مثل خروجی ها یا حتی استابلاسی که توی اون تحلیل و سیگنال گفته شده، بر اساس اونها ما چشمی میتونیم متوجه بشیم که اون تحلیل و سیگنال نوع لانگ هست یا نوع شورت هست. یعنی تحلیل و پیش بینی برای رشد قیمت هست، لانگ میخوایم کنیم، یا تحلیل و پیش بینی برای کاهش قیمت هست، به اصطلاح معامله شورت هستش. یه چیز دیگه ای که داخل هر تحلیل و سیگنال به اجبار باید وجود داشته باشه نقطه استابلاس یا حد ضرر هستش. اگر تحلیل و سیگنالی شما دیدین که نقطه استابلاس و حد ضرر نداشت، به هیچ عنوان نباید ازش استفاده بکنیم. در واقع استابلاس یا حد ضرر داره به ما میگه که ما زمانی که وارد یک معامله شدیم تا چه میزان حاضر هستیم که ضرر رو توی این معامله به جون بخریم، سرمایه خودمون رو از دست بدیم که در نهایت این معامله ما همچنان پابرجا باشه، به اون تارگت های خودش برسه، سود به ما برسونه. ولی اگر تحلیل ما
بر اساس شرایط بازار یا اتفاقات مختلفی که توی بازارهای مالی میفته فیل شد، در نهایت شکست خورد، یه نقطه استاپ یا حد ضرر باید داشته باشی که از اونجا دیگه از معامله خارج بشی. مورد دیگه ای که توی هر تحلیل و سیگنال باید وجود داشته باشه تارگت ها هستش. یعنی بر اساس ورودی که ما داخل اون معامله انجام دادیم، الان به چه عددهایی اگر برسه ما میتونیم خارج بشیم، سیو سود بکنیم، سرمایه خودمون رو خارج کنیم که در نهایت از این معامله خودمون یه سودی به دست بیاریم، درآمدی به دست بیاریم. تارگت ها ممکنه یه دونه باشه، 2 تا باشه، 3 تا باشه، 5 تا باشه، کلا چند تا تارگت داشته باشیم. بر اساس هر تحلیل و سیگنال این تعداد تارگت هایی که شما مشاهده میکنین متفاوت هست. ولی نکته مهمی که شما باید بهش توجه داشته باشین و جزء واجبات هستش اینه که شما هر تحلیل و سیگنالی که جلوتون میذارن در اختیارتون قرار میگیره حتما ریسک به ریواردش رو بررسی بکنین. یعنی چی؟ یعنی بررسی بکنین که اگر توی اون معامله بر اساس ورودی که اتفاق افتاده اگر من ضرر بکنم چقدر سرمایه‌مو از دست میدم، اگر سود بکنم چقدر سود به دست میارم. این موضوعی هستش که اکثر افراد اون رو نادیده میگیرن و بررسیش نمیکنن و اکثرا وارد تحلیل ها و سیگنال هایی میشن که ریسک ریوارد هاشون به هیچ عنوان منطقی نیست. بذارید با یه مثالی این رو براتون توضیح بدم. فرض بکنین که شما $100 سرمایه دارید. وارد یه تحلیلی میشین، وارد یه سیگنالی میشین که توی اون تحلیل و سیگنال اگر شما سودی به دست بیارین، سرمایه $100 تبدیل میشه به $102، $105 در شرایطی که تارگت 1 و 2 اون بخوره. ولی اگر استابلاس یا حد ضرر همون تحلیل و سیگنال فعال بشه، $100 شما تبدیل میشه به $80، $100 شما تبدیل میشه به $90. یعنی استابلاس یا حد ضرر شما توی این معامله 10% یا 20% هستش. پس این ریسک به ریواردی که شما اینجا مشاهده کردین به هیچ عنوان منطقی نیستش. حداقل ریسک به ریواردی که باید توی هر معامله وجود داشته باشه 1 هست. یعنی چی؟ یعنی اگر من توی یک معامله 10% احتمال داره که ضرر بکنم، 10% سرمایه‌ام کم بشه، $100 هم تبدیل بشه به $90، از اون طرف تارگت اولم باید در شرایطی باشه که $100 منو تبدیل بکنه به $110. حالا بهتر از اون شرایطی هستش که اگر یه تحلیل و سیگنال ضرری برای من اتفاق بیفته، سودش حتی تارگت 1 اون بزرگتر از میزان ضررش باشه. این حالا به چه کاری میاد؟ فرض بکنید که شما 10 تا تحلیل و سیگنال از یک نفر با اون ریسک ریوارد افتضاحی که قبلتر بهتون گفتم دریافت کردین. یعنی توی هر تحلیل و سیگنال اگر می‌خواستین ضرر بکنین 10 الی 20% سرمایه‌تون از بین میرفت. ولی اگر می‌خواستین سودی بکنین 2 تا 5% میتونستین سود به دست بیارین. عملاً توی یه همچین حالتی شما اگر ضرری اینجا بکنین چندین و چند سیگنال مختلف باید در اختیارتون قرار بگیره، همشون هم باید به تارگت برسه که در نهایت فقط اون ضرره براتون جبران بشه. ولی این سمت اگر شما حداقل با ریسک ریواردهای 1 یا بالای اون بخواید وارد یک معامله و تحلیلی بشین، در این حالت اگر یه تحلیل و سیگنال به ضررم برسه، خیلی راحت با تحلیل و سیگنال بعدی میتونید سود بکنید یا با تحلیل و سیگنال بعدی حتی میتونید ضرر خودتون رو به شکلی جبران بکنید. مورد دیگه ای که توی هر تحلیل و سیگنال میتونه وجود داشته باشه بحث لورج یا اهرم هستش. یعنی بهتون گفته میشه که اگر این معامله فیوچرز هست، اگر یه پوزیشن لانگ یا شورت میخواین شما باز بکنید، مجاز هستین که از چه لورج و اهرمی استفاده بکنید یا ماکسیموم لورج یا اهرمی که شما مجاز هستین ازش استفاده بکنین به شکلی که نقطه استابلاس یا حد ضررتون با نقطه لیکویدیشن شما هم تراز نشه، با هم دیگه برخورد نکنه، چه عددی هستش. اگر غیر از این باشه اون تحلیل و سیگنال به درد نمیخوره، چون ممکنه که افراد برای اینکه شماها رو هیجانی بکنن بهتون بگن که خب این تحلیل و سیگنال ما به سود رسیده، شما میتونستین از لورج 50 استفاده بکنید. در صورتی که شما اگر برین بررسی بکنین متوجه میشین که اگر لورج 50 میزدین اون تحلیل و سیگنال قبل از اینکه به نقطه استابلاس یا حد ضررش برسه شما لیکوید میشدین، سرمایه‌تون کلا از بین میرفته. $100 اگر وارد پوزیشن کرده بودین
قبل از اینکه اصلا بخواد به اون نقطه حد ضرر یا استاپ لاس برسه $100 کلا از سمت صرافی برداشته شده بود. پس این موارد جزء نکات مهمی هستش که توی هر تحلیل و سیگنال لازم شما بررسی بکنید. یه مورد دیگه هم میتونه توی هر تحلیل و سیگنال وجود داشته باشه، اونم بحث میزان سرمایه‌ای هستش که شما میتونین درگیر بکنین توی اون پوزیشن معاملاتی خودتون، که اکثر مواقع این مورد ممکنه که گفته نشه، ولی اگر وجود داشت خیلی عالی هستش. اگر گفته نشده بود شما لازمه که بخشی از سرمایه خودتون رو درگیر اون تحلیل و سیگنال بکنید. اگر تحلیل و سیگنال از نوع اثبات بود 5 الی 10% سرمایه‌تون، اگر از نوع فیوچرز بود 2 الی 5% سرمایه‌تون رو مجاز هستین که درگیر کنید. حالا برسیم به یه مبحث مهمی، اینکه چه عواملی باعث میشه که توی تحلیل ها و سیگنال ها ما نتیجه نگیریم و حتی ضرر بکنیم، ولی یه نفر دیگه از همون تحلیل و سیگنال سود به دست بیاره. نکته اول انتظارات اشتباهی هستش که خیلی از شماها دارین. فکر میکنین که اگر دارین تحلیل و سیگنالی دریافت میکنین، اون شخصی که اون تحلیل و سیگنال رو در اختیارتون گذاشته پیشگو هستش، هر چیزی که بگه بی برو برگرد باید درست باشه، در صورتی که این کاملا اشتباهه. هر کسی که این طرز فکر اشتباه رو بهتون منتقل کرد، این موضوعات رو در مورد تحلیل ها و سیگنال های خودش گفت بدون اینکه میخواد جیب شماها رو بزنه، چون همچین چیزی توی بازارهای مالی کلا وجود نداره. منی که دارم توی بازار مالی تحلیل میکنم بر اساس شرایط مختلف ممکنه که وین ریت یا درصد بردم توی معاملات 70%، 60%، 80%، 90% باشه، ولی اینکه 100% باشه یه چیز کاملا محاله. نکته بعدی که باعث میشه خیلی از شماها توی تحلیل ها و سیگنال ها ضرر بکنید دقیقا مواردی هستش که قبلتر بهتون گفتم. یعنی چی؟ یعنی توی تحلیل و سیگنال داره بهتون میگه که شما توی این معامله باید از لورج فرضاً 5 استفاده بکنید یا لورج 3 استفاده بکنید، ولی شما میایین به صورت هیجانی لورج 20 میزنی، 30 میزنی، بدون اینکه به نقطه استاپ لاس یا حد ضررتون دقت بکنید. خب نفر دیگه ای که وارد اون تحلیل و سیگنال شده همه این موارد رو رعایت میکنه، نوسانات قیمتی که برای اون ارز اتفاق میفته رو یه جورایی ازش میگذره، ولی شمایی که اومدین با لورج اشتباه، با ریسک اشتباه وارد اون معامله شدی، خیلی راحت هر نوسان کوچیکی که برای اون ارز اتفاق میفته ریسک لیکوید شدن و از دست رفتن سرمایه رو به جون میخرید. و این شکلیه که میبینین یه نفر دیگه روی همون تحلیل و سیگنال یه سود منطقی و خوب به دست آورده، ولی شماها با اون تحلیل و سیگنال ضرر کردین، سرمایه‌تون رو از دست دادین، یا خدایی نکرده کل سرمایه‌ای که توی صرافی داشتین رو از دست دادین. دقیقاً یه عامل دیگه‌ای که باعث این موضوع میشه عدم رعایت مدیریت سرمایه هستش. یعنی توی هر تحلیل و سیگنال همونجور که قبلتر بهتون گفتم، اگر تحلیل از نوع اثبات هست شما مجاز هستین که 5 الی 10% سرمایه‌تون رو درگیر بکنین. فرضاً اگر $1000 سرمایه داری 50 تا $100 رو مجاز هستین که وارد معامله بکنین، مابقیش رو باید نگه دارین توی پوزیشن های دیگه، موقعیت های معاملاتی دیگه ازش استفاده بکنین. اگرم تحلیل و سیگنال از نوع فیوچرز هستش مجاز هستین که با همون سرمایه $1000 به عنوان مثال $20 تا $50 رو وارد معامله بکنین، یعنی همون 2 تا 5% که قبلتر بهتون گفتم. حالا شما بر اساس میزان سرمایه‌ای که دارین ممکنه که این عددها براتون یه مقداری کمتر یا بیشتر بشه، ولی به شکل کلی از اونجایی که این ویدیویی که من دارم براتون ضبط میکنم یه ویدیوی آموزشی کلی هست، هر کسی با هر میزان سطح درآمد و سطح سرمایه‌ای ممکنه که این ویدیو رو ببینه، من مجبور هستم که یه سری نکات کلی‌تر رو بهتون بگم، ولی چارچوب همین چیزی هستش که توی این ویدیو بهتون گفتم. چیز دیگه ای که باعث میشه شما توی تحلیل ها و سیگنال ها نتیجه نگیرین، بحث اینه که شما زمانی که وارد یه تحلیل و سیگنال میشین به نقطه استاپ لاس یا حد ضرر پایبند نیستین. یعنی میگین که آقا این تحلیل و سیگنال الان به استاپش رسید دیگه، به نقطه استاپ نزدیک شد، من رفتم 2 تا سیگنال قبلی این تیم رو بررسی کردم، زمانی که به نقطه استاپ لاس یا حد ضرر رسیده استاپ و زده، قیمت برگشته، پس این بارم قراره که این اتفاق تکرار بشه. بذار نقطه استاپ رو بردارم، استاپ لاس رو کلا بیخیال بشم، وارد معامله خودم بشم، یه مقداری صبوری میکنم، صبر میکنم
که در نهایت توی این معامله خودم سود به دست بیارم. ولی از یه نکته مهم غافلی. چی؟ اینکه بازار مالی دنبال اینه که شما همچین اشتباهاتی مرتکب بشین که در نهایت سرمایه‌تون رو دو دستی از دستتون خارج بکنه. پس به هیچ عنوان نباید نقطه استابلاس یا حد ضرر رو نادیده بگیرید. اگر این کار رو بکنین، مخصوصا توی معاملات پر ریسکی که اسم فیوچرز رو داره، شما بی برو برگرد سرمایه‌تون رو از دست میدین. اتفاق دیگه ای که باعث میشه شما توی تحلیل ها و سیگنال ها نتیجه نگیرین اینه که رفتین عضو چند تا گروه و کانال تلگرامی مختلف شدین، از افراد مختلفی دارین تحلیل ها رو دریافت میکنین و در نهایت دچار یه شوک و سردرگمی شدین. مثلا شخص شماره 1 یا گروه شماره 1 بهتون میگه که الان بیت کوین صعودی هستش، شما باید وارد پوزیشن لانگ بشین. یه شخص دیگه، نفر دوم، میگه که الان بیت کوین رنج هست، شما نباید وارد معامله بشین. شخص سوم میگه که نه، بیت کوین رنج نیست، بیت کوین لانگ هم نیست، به سمت صعود حرکت نمیکنه، بیت کوین نزولیه، به این دلیل به این دلیل به این دلیل. قرار هستش که به این عددها هم حتی برسه، کاهش پیدا بکنه و شما دچار یه سردرگمی عجیب و غریب میشین. ولی تحلیل همه این افراد به نظر من درسته. چرا؟ چون که اونا دارن تو ذهن خودشون با دید تحلیلگری خودشون این رو محاسبه و بررسی میکنن. ضمن اینکه استراتژی و روشی که هر کدوم از این افراد دارن استفاده میکنن هم با همدیگه متفاوته. مثلا شخص شماره 1 ممکنه امروز معاملش به استابلاس یا حد ضرر برسه، ولی شخص شماره 2 توی تایم فریم بزرگتری بازار رو دیده باشه که بگه بازار رنجه. شخص شماره 3 به این خاطر که معامله فیوچرز داده میگه که بازار کاهشیه، نزول پیدا میکنه. حالا شمایی که کل این افراد رو دارین دنبال میکنی، یه بار از این سیگنال میگیرین، یه بار از اون سیگنال میگیرین، یه بار از اون یکی سیگنال میگیرین و از شانس بدتون به یک باره میبینید از این سیگنال گرفتین ضرر شد، از اون یکی سیگنال گرفتین ضرر شد، از یکی سیگنال گرفتین ضرر شد. ولی اگر یک نفر رو مرجع خودتون قرار بدین، تحلیل ها و سیگنال های همون شخص رو فقط بررسی بکنین و استفاده بکنین، توی بلند مدت بهتون قول میدم که نتیجه خیلی خوبی میتونین به دست بیارین، به شرط اینکه نکات قبلی که بهتون گفته بودم رو به شکل دقیق اجرا کرده باشین. یعنی مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه رو توی تحلیل ها و سیگنال ها و زمانی که دارین معامله و ترید انجام میدین رعایت کرده باشین. اگر غیر از این باشه، هر روز بخواین سراغ یک نفر جدید برین، چیزی جز از دست رفتن سرمایه در انتظار شماها نیستش. حالا چطوری میتونیم متوجه بشیم که اون نفری که داره تحلیل و سیگنال در اختیار ما میذاره فرد ماهری هستش؟ این که اون شخص خودش هم بر اساس اون تحلیل و سیگنال وارد پوزیشن و معامله بشه، یا در اصطلاح ترید هیستوری داشته باشه، تاریخچه معاملات داشته باشه. این شکلی هستش که بین یه نفری که تحلیلگر هستش با یک نفری که معامله‌گر یا تریدر هستش از زمین تا آسمون تفاوت اتفاق میفته. اونی که صرفا داره تحلیل میکنه ممکنه که یه روز با ریسک ریوارد های افتضاح، یعنی همون چیزی که قبلتر توی این ویدیو بهتون گفتم، برای شما تحلیل و سیگنال بده، کلی هم تو بوق و کرنا بکنه که ببینید تحلیل و سیگنال من سود داد، ببینید با لورج سی اگر شما وارد این معامله میشدین چقدر بهتون سود میداد. ولی نفر دوم که داره خودش هم بر اساس اون تحلیل ها و سیگنال ها معامله انجام میده، به این خاطر که ریسک های بازار رو میشناسه، ریسک ریوارد های منطقی تحلیل ها و سیگنال ها رو به خوبی رعایت میکنه، وین ریتش هم که مشخص هستش، ترید هیستوری هم که بر اساسش داره، تجربه هم توی بازار مالی داره، همیشه نمیاد تحلیل و سیگنال بده. اگرم چند تا تحلیل و سیگنالش به ضرر منتهی بشه، میره اول شرایط رو بررسی میکنه که چرا این اتفاق افتاد، چی باعث شد که در وهله اول خود من توی بازار ضرر بکنم، و این شکلی میشه که هر روز سیستم و استراتژی معاملاتی خودش رو میتونه آپدیت بکنه، بهبودش بده، که در نهایت باعث بشه که در اختیار شماها هم سیگنال ها و تحلیل های با کیفیت تری قرار بگیره. ولی اگر شما این مواردی که بهتون گفتم رو رعایت نکنین، بررسی لازم نسبت به اونها رو نداشته باشین، از هر جایی که
بهتون میگن تحلیل و سیگنال بگیرین، برین تحلیل و سیگنال خودتون رو دریافت کنین، چیزی جز ضرر توی بازار مالی در انتظار شماها نیستش. موضوع دیگه ای که باعث میشه شما توی تحلیل ها و سیگنال ها نتیجه نگیری اشتباهات فردی خودتون هستش. یعنی چی؟ فرض بکنین که یه تحلیل و سیگنال شما دریافت کردین، نقاط ورود و خروجش مشخصه، ساعت فرضاً 4:30 بعد از ظهر این تحلیل و سیگنال صادر شده. شما این تحلیل و سیگنال رو ندیدین، ساعت 10 شب اون رو مشاهده کردین. بعد میایین بر اساس اون نقاط ورودی که داره تازه اون ساعت ورود خودتون رو انجام میدین، ولی بررسی نمی‌کنین که آیا تارگت های اون تحلیل و سیگنال خورده یا نه. یا حتی ممکنه یه اشتباه دیگه انجام بدین، بگین که خب این تحلیل و سیگنالی که اینجا قرار گرفته من از دستش دادم دیگه، تارگت یکش رو هم زد، بذار من روی تارگت دوم وارد بشم یا روی تارگت اول وارد بشم، تارگت 3 خارج میشم، تارگت 4 خارج میشم. ولی از یه موضوع مهم غافلی، ممکنه که اون تحلیل و سیگنال به تمام تارگت های خودش نرسه، یه چیز کاملا طبیعیه و از نقطه اشتباهی که شما وارد اون تحلیل و سیگنال شدین نه تنها سودی به دست نیارین، حتی دچار ضرر و زیان بشین یا حتی اشتباه دیگه ای رو شما انجام بدین. با مدیریت سرمایه اشتباه کل سرمایه خودتون رو توی نقطه اشتباهی وارد اون تحلیل و سیگنال بکنین یا حتی توی تحلیل و سیگنال قبلی ضرر کرده باشین، به امید جبران ضرر توی تحلیل و سیگنال بعدی اون قواعد مدیریت سرمایه‌ای که قبلتر بهتون گفتم رعایتش نکنین، بگین که آقا تحلیل و سیگنال قبلی ضرر شد دیگه، مثلا من 5% ضرر کردم، بذار توی تحلیل و سیگنال بعدی من به جای 5% سرمایه 30% سرمایه‌مو وارد بکنم که هم اون ضرره جبران بشه، هم بتونم اینجا یه سودی به دست بیارم. ولی باز از یه موضوعی غافلی، ممکنه همون تحلیل و سیگنالی که با این اشتباه شما وارد شدین به استاپ یا حد ضررش برسه و شما دوباره ضرر روی ضرر برای خودتون گذاشته باشین. این کارهای اشتباه فردی هستش که در نهایت باعث میشه خیلی از شماها توی تحلیل ها و سیگنال ها نتیجه نگیرید. ولی اونایی که برای خودشون یه اصول و چارچوبی دارن، ژورنال معاملاتی اومدن برای خودشون مشخص کردن، یعنی گفتن که آقا اگر من بر اساس این تحلیل و سیگنال وارد معامله شدم، توی این نقطه وارد شدم، توی این نقطه خارج شدم، دلیلی که وارد معامله شدم این بوده، اگر اشتباه کردم به اشتباه توی نقطه اشتباهی وارد این معامله شدم هم دلیلش اینه. اینا رو مکتوب میکنن توی ژورنال معاملاتی خودشون. بعد از یه مدت هستش که تجربهشون توی بازار مالی بیشتر و بیشتر میشه و متوجه میشن که اشتباهات فردیشون چی بوده که در نهایت توی تحلیل ها و سیگنال های بعدی اونها رو حداقل دیگه تکرار نکنن. اگر شما مواردی که قبلتر بهتون گفتم رو به خوبی رعایت نکنی، این موضوع فقط باعث میشه که اگر شما فرضاً 6 ماه 1 سال توی بازار مالی دارین فعالیت میکنین، از جاهای مختلفی هم رفتین تحلیل و سیگنال گرفتین، نه تنها سودی به دست نیارین بلکه یه سری اشتباهات رو پشت سر هم تکرار بکنین که در نهایت هیچ آورده ای از تحلیل ها و سیگنال ها براتون اتفاق نیفته. موضوع دیگه ای هم که باید بهش توجه داشته باشین بحث اینه که زمانی که ما داریم داخل بازار مالی فعالیت میکنیم انتظار درآمد و سود کارمندی رو نداشته باشیم. این شکلی نیستش که اول ماه که شما فعالیتتون رو استارت زدین انتهای ماه یه درآمد ثابت و تضمین شده توی بازار مالی براتون رزرو شده باشه، چه از تحلیل و سیگنال دیگران استفاده میکنین چه تحلیل و سیگنال خودتون هست، فرقی نمیکنه، بازار مالیه. شما باید توی دوره‌های زمانی 3 ماهه، 6 ماهه و 1 ساله عملکرد خودتون رو بسنجین. چرا؟ چون که بازار مالی فراز و نشیب داره. درآمد ثابت و تضمین شده یا سود ثابت و تضمین شده توی بازار مالی معنی نداره. ولی اگر شما دوره‌های زمانی 3 ماهه یا 6 ماهه یا حتی 1 ساله برای خودتون در نظر بگیرین، اونجا بیاین متوسط سود یا درآمد خودتون رو به شکل ماهانه محاسبه بکنی، ژورنال معاملاتی هم برای خودتون در نظر گرفته باشین، اون موقع هستش که میتونین از تحلیل ها و سیگنال ها بهترین نتیجه رو برای خودتون رقم بدید. همونجور که احتمالاً در جریانش هستین، ما هم یه کانال تحلیل و سیگنال اختصاصی به اسم مدرسه ترید داریم که توی این کانال تحلیل ها و سیگنال های خودمون رو داریم منتشر میکنیم. از اونجایی که خودمون هم داریم داخل بازار مالی فعالیت میکنیم، ترید و معامله انجام میدیم،
تحلیل ها و سیگنال های خودمون رو با وسواس زیادی داریم منتشر میکنیم. این شکلی نیستش که با ریسک بریوارد های غیر منطقی یا حتی با لورج ها و اهرم های فضایی صرفا بخوایم یه فضای شعاف مانند درست بکنیم، بگیم که ما خیلی کارمون درسته، ماهانه 10,000%، 5,000% داریم سود به اعضا میرسونیم که شماها رو وسوسه بکنیم که از کانال تحلیل و سیگنال ما استفاده کنیم. حتی من بهتون توصیه میکنم که کانال تحلیل و سیگنال ما رو یه گوشه نگه دارین، برین دورای خودتون رو بزنین، بررسی‌های خودتون رو انجام بدین، ببینید بقیه کانال‌های تحلیل و سیگنال دقیقاً دارن چیکار میکنن. آیا به اون حرفایی که دارن میزنن خودشون هم عمل میکنن یا نه؟ آیا اگر تحلیل و سیگنالشون به سود منتهی میشه یا به ضرر منتهی میشه، خودشون هم تریدها و معاملاتی دارن که بر اساس اونها معامله انجام بدن، سودی بکنن یا ضرری بکنن یا نه؟ اگر این شکلی بود، کارشون هم از ما بهتر بود، سود بیشتری میدادن، وین ریتشون بهتر بود، ریسک بریوارد هاشون بهتر بود. پیشنهاد میکنم که حتما از اون عزیزان استفاده بکنین و کمک بگیرین. ولی اگر به قول معروف دوراتون رو زدین، دیدین منبع بهتری نیستش، پیشنهاد میکنم که بدون هیجان با در نظر گرفتن تمام نکاتی که توی این ویدیو بهتون گفتم، که البته توی کانال تلگرام هم بعضا بر اساس تحلیل ها و سیگنال هایی که قرار میگیره این نکات رو دوباره سعی میکنیم که بولدش بکنیم و توضیحش بدیم، از تحلیل ها و سیگنال هامون استفاده بکنین که بتونین توی بازار مالی بهترین نتیجه و عملکرد رو برای خودتون رقم بزنید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و بتونید سودهای خیلی خوبی رو از بازارهای فارکس و همینجور کریپتو به دست بیارید.